تهران گذاشتیم که در واقع ساپلایر شرکت ایران خودرو هستن. گفتیم آقای قالب شما از کجا میاری؟ گفتن از چین ما میاریم. بعضا هم حالا ایرانی‌ها میسازن ولی عمدش از چین. گفتیم اگر یکی پیدا بشه همینجا با همین کیفیت، با دقت بیشتر، قیمت مناسب‌تر، زیر سرتون بدون بده، حاضرید کار کنید؟ گفتن چرا که نه. استارت کار رو با اینا زدیم و الان به جرئت میتونم به شما بگم که تنها سورس سازنده قالب‌های لولا خودرو رو بحث ورق‌های ضخامتی بالا با توناژهای بالای 200-250 تن شرکت فرتاک قالب آریا هست. اینقدر خدماتمون رو به اینا عالی دادیم که خود آقای مهندس خاجمند در یکی از جلساتشون به بچه‌ها گفت با وجود شرکت فرتاک قالب آریا دیگه هیچ حرفی از چین یا کسی دیگه بر من نزنید. چون یه موقع یادم میاد ماتریس شکسته بود، ساعت 10 آقای مهندس به من زنگ زد گفت این ماتریس رو چند هفته میتونی بسازی؟ گفتم که صبح خوب ماتریس اونجا باشه. گفت مگه میشه؟ گفتم نشد نداره. حالا جالب اینه که من این قطعه رو آماده داشتم باید وایرش میکردم. 5 از بالاش فرستادم، 8 صبح تو کارخونه، 10 صبح خط را افتاد. یعنی من احساسم اینه که شما اگر بتونید خدمات بدید به شرکت ها، این خارجی چیکار میکنن؟ تازه الان به نظر من با مشکلات تحریم و داستانایی که اصلا من یه ویزا الان 8 ماه 1 سال نمیتونم بگیرم برم به کشور خارجی مثلا یه سرچ میکنم اطلاعات فنی جمع کنم. من فکر میکنم رو بیاریم به صنایع داخلی داخل رو تقویت بکنیم و بریم به امید خدا به سمتی که ایران رو کلا بی نیاز بکنیم در صنعت و خودکفا بکنیم. بعد ما کاری که کردیم اومدیم 8 تا خط پرسکاری زدیم، چون من هر شرکت خارجی رفتم بازدید دیدم 1/3 قالب سازی، 2/3 تولیده. یعنی خود ما شما که اصلا استاد بنده هستید، قالب به خودش سود بالایی نداره، یا اگه سود داشته باشه یه دفعه بهتره قالب بین 20 تا 30% بیشتر سود نده با تمام مشکلاتش، سعی و خطاش. تازه من استنباطم به قول اسپانیایی اینه که قالب که من میسازم عین دختری که شوهر میدم، هر ماه میاد میگه این دختر طلا میخواد، مانتو میخواد، قور میزنه، اعصاب رو خورد کنه، مسافرت میخواد، میبینم فلان بهمانه. قالب همینه. برای وقتی قالب میسازی برای خودت و تولید، آقا ما پیش رفت میکنی، سودش هم خودت میبری. با این ایده اومدم 8 تا خط پرسکاری زدم که در حال حاضر بین 40 تا 50 میلیون قطعه در سال ما داریم تولید میکنیم، قطعات بسیار های تک. یعنی شما ببینید که الان دقیق ترین قطعاتی که در ایران تولید میشه بدون استثناء اولین ایمیلش برای شرکت فرتاک قالب آریا میاد. اگر توافق نشه حالا میره به سمت سورسای مثلا دوم سوم. ولی ما الان یه مشتری کاملا مشخصی داریم، سر سالم با اینا کار میکنیم و این مشتری هر روز دارن اضافه میکنن. تمام تلاش بنده و تیم همکارم به عنوان کسایی که در واقع وفادار به مشتری هستیم اینه که کار با کیفیت دست اینو بدیم، به طور قطع و یقین اینا هیچ جای دیگه نخواهند. یادمه که دیروز یه مشتری زنگ زد گفت آقای سلیمان من میخوام یه چند تا قالب بیارم. گفتم ببین من تا پایان سال آینده رو پر کردم، یعنی از 1 سال و نیم آینده به بعد اگه بیای در خدمت هستم. گفت اشکال نداره بازم قیمت بده، بازم قیمت من تایم رو نگرمونم تایممون کاملا پر، مشتری میشناخته شدن و سعی کردیم واقعا خدمات ارزشمندی بدیم که این مشتری این امنیت و آرامش خاطر رو داشته باشه که با همکاری با شرکت فرتاک قالب آریا دیگه هیچ گونه نگرانه. خط تولیدمون کامل هست، خط قالب سازیمون کامل هست. 6 تا وایرکات شارمیزه سوئیس داریم که اصلا وایر چینی رو من به هیچ وجه استفاده نمی‌کنم. نه فقط وایر شارمیز بلکه دوستان میدونن ما تمامی قالب‌های لامینیشن‌های روتورستاتور که دقت‌های میکرون داره همه اینا رو 6 پاسه میزنیم. و جالب اینه که این مشتری من گفت خب مثلا قیمت چینی فرضاً آقا 10% پایین شماست. گفتم اون چینی داره با 3 پاس میزنه، من با 6 پاس برات میزنم. 6 پاس کیفیت قالب رو به مراتب میبره بالا. برای همینه که متوجن به من اعلام میکنه که آقا 330 میلیون تا مثلا 3 سال قبل زده. و سعی کنیم واقعا قالب‌ها رو از لحاظ استاندارد قالب سازی چیزی در بیاریم که مشتری امنیت و آرامش و اعتماد به ما داشته باشه. بریم ما تو این سازمانمون چیزی به نام خوروندن نداریم. اینو بزنیم بخورونیم، میدونید که شما بهتر از مثلا 20 سال 30 سال قبل اینو می‌زدن می‌خوروندن، اینو می‌زدن منتقل می‌کردن. ما تمامی